با درود بر شما وطن گرامی، مشیری هستم در خدمت شما. برنامه سرزمین جاوید رو اجرا میکنم. روز دوشنبه 15 اردیبهشت 1393 برابر با 5 می 2014 است. بله، در چنین روزی یکی از شخصیت‌های بزرگ، مهم و تاثیرگذار تاریخ پای به جهان گذاشته است و آن آقای کارل مارکس است. کارل مارکس یکی از بزرگترین مغزهای تاریخ انسان و یکی از تاثیرگذارترین روشنفکران تاریخ بشر به حساب است. البته خدمتتون عرض میکنم که یک مثل مشهوری است، فکر میکنم یونانی است، که هیچ چیز در زیر آسمان کبود جدید نیست. یعنی اگر ما فرض کنیم نیوتن رو داریم، به جهت این است که کپلر رو داریم و گالیله رو داریم. اگر اینشتین رو داریم، به خاطر این است که ماکسول رو داریم و نیوتن رو داریم. بنابراین کارل مارکس هم یک مرتبه از آسمان نیامده است. این مرد بزرگ در حوزه روشنفکری آلمان با وجود کسانی مثل فوئرباخ، بله تصویر کارل مارکس، باز فوئرباخ و ماتریالیسم او و نقد او از مسیحیت و از سوی دیگر در واقع ایدئالیسم هگل، اینها وجود داشت و کارل مارکس از ترکیب همه اینها به قوت، عرض میکنم، ذهن بسیار بسیار نیرومند و نبوغاسایی که داشت، کامیونیست منیفستو در واقع تحریر کرد، کتابی کاپیتال، و در واقع ایدئالیسم هگل رو تبدیل کرد به ماتریالیسم تاریخی خودش، که این داستان خیلی خیلی مفصلی است. اینجا فقط اشاره میکنیم خدمتتون. و او گفت که تاریخ چیزی جز مبارزات طبقاتی نبوده است و تأثیر خارق العاده در جهان گذاشت. میتوانیم بگوییم که بزرگترین پیامبر عصر جدید آقای کارل مارکس بوده است. به سال 1883 هم چشم از جهان فرو برد. دوست نزدیک او فردریک انگلس خیلی مشهور است. این دوتا به اتفاق و عرض میکنم که جهان رو کارل مارکس تغییر داد. و در باب مارکس یک روزی، حالا شاید یه وقتی باشد که با هم صحبت رو کنیم، تا اونجایی که بنده میدانم. اجازه فرمایید که از خواجه حافظ شیرازی، پیامبر پیامبران، فیلسوف فیلسوفان، خواجه حافظ شیرازی یک غزل خدمت شما بخوانم. بله، میفرماید: خیال روی تو چون بگذرد به گلشن چشم، دل از پی نظر آید به سوی روزن چشم. سزای تکیه گهت منظری نمی بینم، منم ز عالم و این گوشه معین چشم. یا که لعل و گوهر در نثار مقدم تو، ز گنج خانه دل می کشم به مخزن چشم. سحر سرشک روانم سر خرابی داشت، گرم نخون جگر بگرفت دامن چشم. نخست روز که دیدم رخ تو، دل می گفت اگر رسد خللی خون من به گردن چشم. به بوی مژده وصل تو تا سحر شب دوش به راه باد نهادم چراغ روشن چشم. به مردمی که دل دردمند حافظ را مزن به ناوک دلدوز مردم افکن چشم. خیلی خوب، اینم از غزل خواجه حافظ شیراز. خدمتتون عرض کنم که کامران داشت میگشت یه کارایی میکرد، من دیدم صدای آخوند میاد، توجه من جلب شد و صدا رو بلندتر کردن، بنده شنیدم آخوند چه میگفت. خیلی خیلی من مایلم شما هم بشنوید آخوند چه میگفت، در بابش صحبت میکنیم. لطفا پخش کنید سپهر گرامی صدای اون آخوند رو، اسمش هم بلد نیستم، دلم هم نمیخواد بدانم. اهریمنیست، در واقع اهریمن میانمایه است. صداشو پخش کنید ببینید چه میگوید و مقصود او چیست از این سخنان. از بینندگان عزیز داشته باشم،
همه عزیزان من چه داخل و چه خارج، عزیزان شیعه، اونایی که دیدن دیشب این گنچه های ولایت چه واقعا دستگلی را تقدیم حضرت زهرا کردند. و من خواهشم اینه عزیزان، در زمان شاه یک تبلیغاتی رو انجام دادن، بعد از پیروزی انقلابم باز یه مدتی بود این تبلیغ کثیف و ننگ اولاد کمتر زندگی بهتر. خب دیدید مراجع ما خود رهبری و غیره موضع گرفتن. شما که واقعا دیدید این گنچه های ولایت چه کردن، از همین امشب تصمیم بگیرید از این خلاصه فرهنگ شوم تک فرزندی و دو فرزندی خودتون رو برهانید انشاءالله. به عشق حضرت زهرا، به عشق امیرالمومنین، به عشق این که شما بیایید حداقل پنج فرزند به نام خمسه طیبه، یا عزیزان ایرانی ما هشت فرزند به نام نامی حضرت رضا سلام الله علیه، یا دوازده فرزند به نام دوازده امام، یا چهارده تا به نام چهارده معصوم. حالا من نمیدانم اگر خلاصه خمسن رو ندی ما از پنجتر از پنجتا قبول نداریم ما. اونهایی که واقعا تأثیر پذیر بودن از این برنامه و دیدن این شیربچه های فاطمه زهرا و شیربچه های امیرالمومنین چه کردن، بیایید فرزندانی رو انشاءالله تربیت کنید، فرزندانی رو انشاءالله به حول قوه الهی از همین امشب دست به کار بشید و تصمیم بگیرید یک یا علی و یک یا زهرا خلاصه عملیات پنج فرزندی، هشت فرزندی، دوازده یا چهارده فرزندی رو انشاءالله کلیدش رو بزنید و با مشت محکم و با لگد محکم بر این فرهنگ شوم تکفر. با درود بر شما هموطنان گرامی، که گفت که امشب یا علی رو بگید و خلاصه درست کنید. حالا چرا این سخنان رو میگه؟ یک کسی ممکن فکر کنی آقا احمد، نه، گدا کم آورده. این میداند که در واقع اگر که خانواده داره یک فرزند باشد به تربیت او میرسد، به تعلیم و تربیت و ایژوکیشن و درس و بحث و مدرسه او میرسد. این چنین فرزندی که در اون خانواده بزرگ شد به فرزانگی رسید، دارای دانش شد، دیگه دست گدایی جلوی آخون دراز نمی کند و چاق و کش بار نمیاد که در اختیار این آقایون قرار بگیرد که با همین چاق و کش ها بتوانند حکومت کنند. این برای این است میگن اگر این دقینا حساب کردن، میگن یک خانواده 10 تا بچه داشته باشه ممکنه به یکیش برسه، 8 تا دیگه چاق و کش و بیکار و بلگرد و گدا میشه میاد سراغ ما. ما هم ازش بسیج درست میکنیم، بسیج چاق و کش و پاسدار چاق و کش ازش درست میکنیم. و آدم بیمغز چه کاره میشه؟ آدم بیمغز چاق و کش میشه. وقتی هم که یه خانواده 8 تا 9 تا 10 تا بچه داشت که به تربیتش نمیرسه، به شکمش، شکمش رو نمیتونه تو وضعیت مردم شکم خودش نمیتونه بکنه. بنابراین این آقا نگران حکومت آینده است، این نگران خودش هست. این مردک حساباشو کرده. گدا پروری میگوید که هرچه تعداد گداها بیشتر بشوند دست ما بازتر است برای استخدام، برای استخدام آدمای بیکار بی سواد که در یک خانواده در واقع نمیدونم 10 نفری 15 نفری نتوانستن اینا به جای برسن، میان نوکر ما میشن، از دست نگر آخوند بشن، چاق و کش آخوند. این مقصودش اینه. میگوید یا علی رو امشب بگویید، یا زهرا و یا علی. زمان شاه لابد دو تا آدم عاقل بودن، فکر کردن که آقا اگه یه خانواده 4 تا 5 تا 6 تا بچه داشته باشه به تربیتش نمیرسه، کار براش پیدا نمیشه. هر آدمی که به دنیا میاد در این آمریکا به عنوان مثال، از زمانی که این بچه متولد می شود تا زمانی که برود به کالج $1,000,000 خرجشه. این چه کسری واسه باید پدر مادر پرداخت بکنن؟ در ایران هم حالا ممکنه $1,000,000 نباشد، اما مخارج زیادی است برای تربیت یک بچه. خب
خب هرچه گدا بیشتر، هرچه بیستواد و چاق و کش بیشتر، بازار آخون داغتر. اساساً آخون جماعت، دین فروش جماعت، کسب و کار و رونق دکان او بر بیستوادی و بیعقلی بیچاره مردم نادان بیستواد هست. این است که فکر نکنید این آقا بیعقله، یعنی اندازه خود اینا آدم های هوشمند نیستن، اینتلیجنت به قول معروف نیستن، اما حیله روباه رو دارن. روباه خیلی باهوشه، موش خیلی باهوشه. فکر نکنید بین آخوندها در طول تاریخ آدم فرزانه پیدا نشد، اما آدم حرامزاده که به نفع خودش کار بکند و شرایط رو به نفع خودش تغییر بدهد و جیب مردم رو خالی بکند بسیار بوده. ما در این روزگار قاجارها و صدر مشروطه هزارها آخوند داشتیم. از این هزارها هزار دو سه نفری آدم پیدا شد اینا که اندکی اینا شعوری داشتن و حس فداکاری داشتن، مثل ملک المتکلمین، مثل سقط الاسلام، اینه که دو نفر بودن واقعا، شاید خیلی بخوایم حساب کنیم 3-4 نفر مثلا، بقیه مفخور و فریبکار و دروغگو و دشمن آزادی که مجبور شدن بزرگترینشون رو دار بکشن. حالا میگن علی رو بگو، علی رو نمیدونم یاد کنید، امشب از همه امشب کلید رو بزنید. اون چه باعث استحکام این چیز آخوندها شد، این جنگ عراق بود و کشتگان و خانواده هایی که بیچاره شدند و اینها رو زیر بال خود گرفتن اینها و هزار جور تبعیض قائل شدن. آقا یه سرباز که میره برای وطنش کشته میشه که این دیگه تبعیضی نداره، این برتری نداره بر دیگری، یا خانوادهش که برتری ندارد بر کسی دیگری، این وظیفهش بوده برای از وطنش دفاع بکنه. یک مش آدم در واقع بیمغزه که بهره هوشیشون در واقع نمیدونم طرف های 70-80 بود، اینا همه رو فرستادن دانشگاه، بقیه هم آوردن اینجا حقوقهای اونچنانی و یا چاقو دادن دستشون که حالا شما ما رو نگهداری میکنید سر مردم میزن. خب از این که بگذریم، مطلب مهم دیگری که به نظر مخلص رسید قبل از اینکه بیام خدمت شما، این موضوع تنوع و تلونی است که در جامعه زیبای ایران زمین به لحاظ دموگرافی، مردم شناسی هست. ما یک جامعه متنوعی هستیم، زیبایی که از زیبایی های ایران زمین همین هست که اقوام مختلف، لهجه های مختلف، لباس های مختلف، فرهنگ های در واقع خاص در این سرزمین هست و این یکی از سرچشمه های زیبایی ایران زمین هست و ما در واقع بایستی خود رو به حد یک ملت برسانیم، ملت متفق و متحد با آرزوهای بلند و نگاهی به سعادت، و این حاصل نمی شود مگر که ما تعریف ملت در باب ما صادر شود. یعنی اگر من کرد هستم، آذری هستم، ترکمن هستم، عرب ایرانی هستم، حالا من شنیدم یه دیگه میگن آقا شما عرب نیستید، آقا چرا توهین میکنی به همه؟ خب عربن، بسیاری از مردم ایران در خوزستان، من تعدادشون رو نمیدونم چند نفرن، اما عربن، آقا عرب ایرانی چه عیبی داره؟ مگه اصولا عرب بودن اشکال داره؟ شما عرب نیستید، شما ایرانی هستید. عرب، بلوچ، ترکمن، کرد، آذری، غیره و اینها، ما روی هم ملتی بایستی باشیم که تعریف ملت در باب ما مصداق پیدا کند. در روزگار مشروطه مصداق پیدا کرد. بچه های کوچک در تبریز
در جاهای دیگر زنده باد مشروطه می گفتن، چون آزادی در افق چهره زیبای خود رو نشان می داد. وقتی که روسا تهدید کردند که ما می آییم اگر شستر رو از ایران بیرون نکنه چن و چنان می کنیم، بچه های 10 ساله آمده بودن زنده باد آزادی می گفتن، زنده باد مشروطه، و اسلحه می گرفتن. ما یک پارچه شده بودیم. در این صورت هست که ما می توانیم به آمال آرزوهای خود برسیم. سعادت نصیب ما نخواهد شد مگر اینکه این اتفاق و اتحاد در واقع حاصل بشود و یک شهروند ایران خود رو در واقع متعلق به این خانواده بزرگ بداند. اما وقتی که در واقع ناکامی ها شد و استبداد آمد و ما 2 بار حس ملیت کردیم، 2 بار، شاید 3 بار، یکی در روزگار مشروطه بوده، یکی در روزگار بیرون کردن انگلیس ها و ملی شدن صنعت نفت بوده به رهبری مرحوم دکتر مصدق و دیگر ملیون، که ایران یک پارچه در واقع حس برادری می کردن. این زیباترین حسی است که ممکن است در این مملکت وجود داشته باشد، که همه با هم به اتفاق در راه یک هدف بزرگ هم فکر و هم عقیده باشند و قدم به میدان بگذارند برای کمک کردن به هم دیگر و رسیدن به اون آرزوها. این ماجرا در روزگار ملی کردن صنعت نفت بود و زمان انقلاب، قبل از این که در واقع خمینی یاغی از فرانسه بیاید و این مرد مهیل و این مرد عرض میکنن که جنایتکار انقلاب ملت رو به سرقت ببرن. وقتی این اتفاق میافتد، اون حالت زیبای همفکری و اون حالت بسیار بسیار انسانی همکاری و همفکری در راه اهداف بزرگ شکسته میشه. جامعه به قول این جایی ها اتمیزه میشه، تیکه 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 تیکه، هر کسی به فکر خودش میافته. وقتی که یه فرض کنید خانواده کرد نگاه میکند به وضعیت خودش و میبیند که جز درد و رنج چیزی از این حکومت مرکزی تهران نیامده است، چه فکر میکنند؟ میگوید آقا من کردم، برم دنبال زندگی من، به من چه ربطی داره که فلان آخوند از قم آمده میخواد حکومت کنه؟ اینها زیانهای استبداد است. ما میبینیم هموطن، زیانهای استبداد. یک آدمی میاد قدرت رو به دست میگیره، یه 4 تا جاده و 2 تا تونل رو نمیدونم دوستی از این کار انجام میده، اما اصل قضیه رو از میان میبره و اون مشارکت مردم در سرنوشت خود هست، که این حس برادری و برابری میآورد و حس ملت بودن و متعلق به جامعه بزرگ ایران بودن رو در ما از میان میبره. همچنون که آخوندها کردن، همچنون که مستبدین پیش از اینها کرد. این از این که تا زمانی که ما گمان میکنیم که یک اقلیتی هستیم و ما بایستی در واقع خود رو جدا بکنیم از دیگران، توفیق نصیب ما نخواهد شد. فرض کنید بنده نمیدونم بختیاری هستم، کرد هستم، بلوچ هستم، آقا من بلوچم و من کاری به کار نمیدونم تهران ندارم، من اصلا ایرانی نیستم، توفیق نصیب ما نخواهد شد. به جهت این که یک سپاه میفرستن 4 تا هواپیما بمبارون میکنن، یه چند هزار نفر ما رو میکشن و میگن جدایی طلب بودن، تلاش میکنن. تازه از جدا شدن سعادتی حاصل نخواهد شد. اگر سعادتی هست، در با هم بودن و اهداف بزرگ رو دنبال کردن به دست خواهد آمد. و این دموکراسی که ما انقدر در بابش صحبت میکنیم و
و سرانجام چاره ای نیست جز دموکراسی. هموطن، چاره ای نیست، ما به آزادی محکوم هستیم. این حرف فکر کنم سارتر هست، فیلسوف فرانسوی، که انسان محکوم به آزادی است. یعنی چاره جز آزاد بودن ندارد. این است که این داستان دموکراسی که قضیهش عدالت، برابری در واقع و آزادی انسان بود، به قول آقای ساموئل هانتینگتون به صورت یک اقیانوس بود که چند موج از او برخاست. موج نخستین در آمریکا بود حدود 200 سال پیش، و بعد موج بعدی از انقلاب کبیر فرانسه برخاست و تا روزگار پایان جنگ جهانی اول ادامه داشت، و موج بعدی بعد از جنگ دوم، و این موج همچنان پیش رونده است. و دموکراسی از نظر اصولش هرگز خودش با خودش در تضاد نمی افتد، مگر در عمل خطاهای صورت بگیرد، و در اون موقع است که ممکن است دموکراسی دچار عرض کنند که اشکال بشود. ما مردم چاره ای جز دوست داشتن یکدیگر و اتفاق و اتفاق و وفاق ملی هیچ چاره ای نداریم برای رها شدن از دست این اهریمنان و آدمای مثل این آدم که ملاحظه فرمودید که یک عمر این آقا دروغ گفته و نان خورده. یعنی راهی که اینها دنبال میکنن راه گدا کردن فرد خانواده های ایرانی است. شما ببینید کارهایی که انجام میدهن رو، میلیاردها ثروت های مردم بیچاره ایران رو میدزدن، بعد نمیدونم ماهی 50 تومان در این بانک ها آدم واقعا خجالت میکشه، این مردم بیچاره میریزن در این ماهی 50 تومان، یا اینکه ثروت های ملت رو به نمیدونم تروریست های عرب میدهند و بعد یک زنبیلی یک مرغ یخ زده و اینها گدا پروری میکنند. مردم ایران رو گردن فراز نمیخواهند، مردم ایران رو منکسر و عاجز و گدا میخواهند. گدا پروری، این صحبت این آقا در واقع گام اول در گدا کردن یک خانواده است. یه 7 تا 8 تا بچه درست بکنه و بعد در تربیت اینها عاجز بشه و نتواند بچه های فرزانه تعلیم دیده متخصص تربیت بکند، که مجبور بشود گدای درگاه آخوند بشه و بعد چاوکش رژیم برای نگهداشت رژیم و مانع آزادی شدن. اینا ذهنیت این هاست. کار ملا و آخوند عرض میکنم که گدایی بوده یه روزگاری، حالا که در واقع به قدرت نشسته میداند که آدم های دانا، شما نگاه کنید به این آقای علی خامنه ای و شب شعرهایی که تشکیل میده، شما یک آدم درست حسابی، آدم فرزانه از شعرهای امروز ایران در اطراف منبره و هرگز دیده ای، هرگز سیمین بهبهانی دیده ای، آقای شفیع کتکنی شما ملاحظه کردید در اطراف او، همین آقای هی الف سایه رو دیده اید اونجا بشینه در مت علی خامنه ای شعر بخونه، یک مش لات و لوت مهملگو جمع شدن اونجا و اون اشعار رو میخونن در مت اینا. اجازه بدید که یک موسیقی بشنویم، آواز استاد شجریان با ستار مرحوم استاد جلال ذوالفنون که در روایت ترک، من نشنیدم چی گفتین شما، خصوصی ضبط خصوصی است، کامران میگوید ضبط خصوصی است، بسیار زیباست. میشنویم، برمیگردیم خدمت شما. من کتاب مروج و ذهب و معادن الجوهر رو خدمتتون معرفی میکنم در یک قطعاتی از
این کتاب مستطاب مسعودی که بسیار بسیار مشهور است و بسیار بسیار مهم است برای شما خواهم خوند چند دقیقه دیگه. با درود بر شما وطن گرامی، کسی موسیقی رو بشنود ولی گرچه فرود بود به بعد تو خواهد گوه های مجیدی هم آقا چیزهایی میگه ها. این موسیقی قرار شد پخش کنیم، دو قسمت بود. قسمت اول برایت تو شروع میشه، بعد آقای شجریان مودولاسیون میکنه به قول معروف خالقی، مدگردی، مرکبخانی، یعنی عرض کنم که از بطن بیات ترک به قطعات شور افشاری چیزهای دیگه و اون چه در نظرش هست. بعد فرود اما حتما بایستی به اونجای باشه که بنابراین از بیات ترک آغاز شد. این بخش دوم بود. بخش اول رو من خواهش کردم سپر عرض کنم که در بریک بعدی پخش کنم. یک ذکر خیلی بکنم از خانواده زلفنون، این خانواده عاشق، این خانواده نجیب ایرانی، این خانواده بزرگوار. یه داستان زندگی این خانواده رو من الان نه وقت دارم که خدمتتون عرض کنم نه بچه هست در یه فرصت بهتری، اما این دو برادر بزرگوار رو این خانواده با کوشش شخصی و فردی، استاد محمود زلفنون، این مرد بزرگوار که من نظیر ایشون رو به لحاظ اخلاق و بزرگواری ندیدم واقعا، که اینجا تشریف داشتن که اخیرا فوت شدن در سن بالا، و استاد جلال زلفنون که مورد صدای سازشون شنیدید در ستار بعد از عبادی، ایشون بی نظیر بود در ایران در این دوره ای که آمد، آوای گرم ستار به خصوص نواختن قطعات محلی بی نظیر بود، و ایشون هم فوت شدن متاسفانه قبل از اینکه در واقع استاد محمود فوت شدن و از این جهان رفتن. استاد جلال زلفنون هم به خاطر عارضه قلبی و خیلی قضای دیگر متاسفانه در واقع فوت شدن و یک زایه بزرگی بود فوت استاد جلال زلفنون. خب اینجا من یک کتاب در دستم هست به نام مروج الذهب و معادن الجوهر. مروج یعنی در واقع مرغه های ذهب، یعنی طلا، یعنی مرغزار طلا و معدن گوهر. این اسم کتابی است که در دو مجلد است، مسعودی مورخ بسیار دانا نوشته است. مطالب و مسائلی در این کتاب هست خیلی خیلی مهم. من دوست دارم که برای شما بخوانم بخش هایی از این. یه تکه راجع به انوشیروان نوشته است اینجا، چون میدونید که آخوندها میگویند که ما آدم نبودیم، ما ایرانی ها این چهار تا عرب آمدن ما رو آدم کرد. اول قبل از این که من برسم به این داستان، یک تکهی دیدم در ارتباط با اخلاق عرب اینجا، امیدوارم پیداش کنم خدمتتون بخونم. حالا اجازه بدیم برویم سراغ انوشیروان و بزرگواری های او از صفحه 263 مروج الذهب و معادن جوهر. بد نیست آدم حس خوشی و حس غرور میکند وقتی که بر میگرده به تاریخش نگاه میکنه. این ملایان در واقع طریق تحقیر ما هستن. یک شاعر انگلیسی آمریکایی میگوید ما تا نشسته ایم اندازه قامت ما معلوم نیست، ما وقتی برخیزیم بلندی قد ما معلوم می شود و چه بسا که به بلندی سپهر باشد قامت ما، اما تا زمانی که نشسته ایم هیچ نیستیم. اینا ما رو نشسته می خواهند. خیلی خوب عرض می شود که اینجا می گوید انوشیروان خان بزرگی داشت از طلا
مرصع به اقسام جواهر که بر اطراف آن نوشته بود هر که غذا از حلال خورد و مازاد آن به حاجتمند دهد نوشش باد. هرچه را به اشتها خوری تون را میخوری و هرچه را بی اشتها خوری تو را میخورد. و چهار انگشتر داشت. یک انگشتر خاص مالیات بود که نگین عقیق داشت و نقشون عدالت بود و انگشتری خاص املاک که نگین فیروزه داشت و نقشون آبادی بود و انگشتری که خاص مخارج بود که نگین یاقوت سرمه‌ای داشت و نقشون تأمل بود. یعنی ما فکر نکنیم که یک امپراتوری مثل امپراتوری ساسانی یا اشکانی و هخامنشی همینجوری برای خودش میگشته. سازمان‌های مدنی ایران شهری به تمدن بسیار بسیار حدش بالا بوده. حالا یک مشت عرض کنم که نمیدونم چه کار ریختن توی مملکت و خراب کردن کشور رو بماند، اما اینها نشانه هاییست. یک روز انوشیروان با حکیمان نشست که از آراء اونها بهره گیرد. شما میدونید که تعداد زیادی فیلسوف گریختن از همین روم و آمدن به دربار انوشیروان و انوشیروان اونها رو پذیرفت، با اونها بحثای حکیمانه میکرد. بزرگمهر حکیم بزرگ ایرانی هم در درگاه بود. یکی از بخشهای بسیار بسیار عمیق شاهنامه همین بزمهای انوشیروان هست و سخنان بزرگمهر. این مورخ اشارتی کرده است که یکی از این نشست ها که فیلسوفان هستن و انوشیروان بزرگمهر هم حضور دارد. من براتون میخونم. با حکیمان نشست که از آرای اونها بهره گیرد و چون به ترتیب در مجلس وی نشستن گفت مرا به حکمتی رهبری کنید که هم برای من و هم برای رعیت سودمند باشد. هر یک رای خیش بگفتند و انوشیروان سر فرو برده بود و در گفتارشان اندیشه می کرد. چون نوبت سخن به بزرگمهر پسر بختگان رسید گفت ای پادشاه، من همه مطلب را در 12 کلمه برای تو خلاصه می کنم. گفت بگو. گفت نخست ترس از خدا در شهوت و رغبت و ترس و خشم و هوس و میباید در همه این موارد خدا نه خلق را منظور داشته باشی. دوم راستی در گفتار و کردار و وفا به وعده و شرط و عهد و پیمان. سوم مشورت با علما در حادثات و امور. چهارم احترام علما و اشراف و مرزداران و سرداران و دبیران و بندگان هر یک به قدر مراتبشان. پنجم مراقبت قضات و تفتیش کار عمال به اقتضای عدالت و پاداش درستکار و کیفر بدکار. ششم مراقبت زندانیان که روزها در کارشان بنگری و از وضع آنها مطمئن شوی و بیگناه را رها کنی. هفتم مراقبت راه ها و بازارها و نرخ ها و داد و ستد ها. هشتم حسن تأدیب رعایای مجرم و اجرای مجازات ها. نهم فراهم آوردن سلاح و لوازم جنگ. دهم احترام فرزندان و کسان و خویشاوندان و تأمل در مصالح آنها. یازدهم گماشتن مراقبان به دربندها تا حوادث بیمنگیز را پیش بینی کنند و پیش از وقوع علاج آن توان کرد. و دوازدهم مراقبت وزیران و بندگان و تعویض آنها که نادرستند یا ناتوانند. انوشیروان فرمان داد تا این سخنان را با طلا نوشتند و گفت همه تدبیر و سیاست‌های شاهانه در این گفتار جمع است. اینا بوده خصال پادشاه محتشم ایران زمین. خب مطلبی که من باید الان بهش بپردازم و به خاطر قولی که دادم و بعد برگردیم سراغ مروج و ذهب و معادن جوهر، معرفی شهر مشهد است. یک سابقه از این شهر ما خدمتتون بدیم که چگونه بوده است. میگوید مهمترین عاملی که در طول تاریخ در شکل گرفتن محل سکونت کنونی مشهد مؤثر بوده است موقعیت طبیعی حوزه کشف رود است، یا حالا تلفظ دیگری دارد باید تحقیق کنم، و رودخانه اترک میباشد. رودخانه اترک
اون روز که پیوست به اروند و به اردن، کوروش کرو وخش و ترک و مرو و تجن را، این همه نام های رودخانه هاست بهار در شعرش آورده. بنابراین به ضرورت شعری اترک رو ترک گفته است. اون روز که پیوست به اروند و به اردن، کوروش کرو وخش و ترک و مرو و تجن را. اون روز که کمبوجی پیوست به ایران، فینیقی و قرطاجنه و مصر و عدن را. قرطاجنه کارتاش، کارتاش خود از قرطاجنه می گفتن. باری با در نظر گرفتن این عامل به عنوان امری نسبتاً ثابت برای جذب جمعیت، می توان تأثیر عوامل تاریخی و سیاسی و اجتماعی و مذهبی را در دورهای مختلف بررسی نمود. بله، حوزه اون رودخانه در تمام دوره اسلامی و حتی در دوره پیش از اسلام از مراکز عمده سکونت در خراسان شمالی بوده است. در دوره اسلامی مهمترین و پرجمعیت‌ترین سکونتگاه بله ولایت توس بوده که مرکز آن شهر تابران بوده است، که میگن فردوسی استاد ما از تابران بوده. به مرور زمان از اهمیت شهرهای تابران و نیشابور کاسته و آبادی‌های جدیدی به اسامی نوغان و سناباد رشد نمودند. سناباد در 2 کیلومتری نوغان قرار داشته و کاخ حمید ابن قحطبه والی خراسان که اکنون امارت آستانه شهر مقدس مشهد است، در میان باغ بزرگی در این دهکده قرار داشته است. یعنی قحطبه کی بوده؟ یه دزدی بوده، فرستاده بودن اونجا برای خودش تشکیلات طلایی درست کرده بوده. در بهار سال 1393 هنگامی که هارون جهت سرکوب شورشی در سمرقند به نوغان رسید، مریض و سپس فوت نمود. وی وصیت نموده بود پس از مرگ او را در باغ مجاور محل اقامتش دفن نمایند. مأمون جانشین هارون پس از گذشت چند سالی از خلافتش در اثر طغیانی که علیه وی در عراق پدید آمد، به قصد اون که تمایل شیعیان را به خود جلب کند، حضرت رضا علیه السلام را به ولایت عهدی نامزد کرد. حضرت رضا پس از 1 سال اقامت در مه عازم بغداد شدند. وقتی به قریه نوغان رسیدند، به منزل امیر سناباد وارد و در آنجا مسموم و در سال 202-203 پس از 3 روز وفات یافته، پیکر مطهرشون در باغ حمید ابن قحطبه در 1.5 کیلومتری سناباد مدفون شد. حالا این رو بنده شک و تردید دارم درشون، تاریخ های درست حسابی چیزی های دیگه نوشتن، نه که ایشان ترک کرد و اومد، نه همچین چیزی وجود نبود. از همون زمان نقطه مذکور به نام مشهد و رضا و بعد به اختصار نام مشهد گرفت. بعد میگه تحولات مشهد در دوره رضاخان. آقا یه آخوند پاچه برمالیده، یه دروغوی حیلگر به نام خمینی که در مراتب آخوندی درجه 3 بود، شد امام. این بابا شاه بوده، آقا رضا شاه، محمد رضا شاه، رضا خان و محمد رضا میگویند. آقا لقبش بوده دیگه، در تاریخ اینه که نمیتونی تو تغییر بدی که مرد حسابی، مرد ناحسابی. اون امام بوده، امام راحل بهش میگویند، یه آدمی که سواد آخوندی هم نداشته، انقدرم بی استعداد بوده که 20 سال تو عربا عربی، یه عمرم قرآن خونده بود، 2 کلمه عربی بلد نبود حرف بزنه، این شده امام. یه بابای اومده هر آینه به خاطر عرضه و لیاقت شاه شده پیر مملکت و همه اون رو رضا شاه میشناسن. حالا ما باش میگویم رضا خان مثلا، فرض فرمایید که چیکار میکنی؟ مثلا جایگاهش رو تغییر میدی، یا محمد رضا شاه رو بگیم محمد رضا. آقا محمد رضا که اسم خاص نیست که، محمد رضا، محمد رضا شاه بوده. یه اینقدر رو دیگه ازشون نگیرین بابا جان دیگه. شما که در واقع به قول معروف این دومی که وسائلی فراهم آورد که شما دزدها بیایید و مملکت رو بگیرید، مدیون او هستید. همه شما آخوندهای مفخور مدیون محمد رضا شاه هستید، به خاطر اینکه شرایطی فراهم آورد که شما شاه بشید. او شما رو شاه کرد به خاطر اینکه همه مسئولیت مملکت داد به خودش، خودش براش برد. بلنه کسی که آخوند رو که آدم حساب نمی کرد که بخواد بیاد کشورداری و نمیدونم صدارت و امارت و حکومت به دست آخوند. آخوند کارش سر قبره
عرض میکنم که روزه خوندن خمس و زکات خوردن دروغ گفتن. لااقل به شما یه وقتی مظفرالدین شاه گفت من میخوام این ملعون رو ببینم، قاتل شاه شهید را، منظورش میرزا رضا کرمانی بود. میگوین رفت، من میتونم میرفت زندان رو نگاه میکرد، یه مرتبه یه حرکت ناجور کرد میرزا رضا در داخل. میرزا رضا مرد روشن فکری بوده، ما بچه بودی فکر کردیم یه قاتلی بوده 24 ساعت خون میخورده. نه بابا آدم درست است. یوب اقام میتونیم یه ملعون، چرا تو شاه شهید را به قتل رساندی؟ گفت برای تو که بد نشد. مظفرالدین شاه بیشتر 60 سالش بود، هنوز ولیعهد بود، مثل این پسر این انگلیسیه. اگر مادرش به اندازه مادرش عمر کنه، این بیچاره به 90 سالگی 100 سالگی میرسه. باری گفت برای تو که بد نشد، اگر که من نبودم که تالا شاه نبودی بیای زندان بازرسی کنی که. حالا محمد رضا شاه که برای شما خوب بود که با شما رو به حکومت او رسون. اگر گذاشته بود 4 تا تو حزب درست حسابی تو مملکت، 2 تا حزب درست حسابی، 4 تا نمیدونم بنیادهای دموکراتیک مملکت، روزنامه ها، اگر گذاشته بود مجلس مقدس ملی، این همه رو نبسته بود که شما رو کسی آدم حساب نمی کرد که ناقل آنه اسمش درست بکن. رضا خان ادهی از متخصصین مسائل شهری مقطع زمانی 1300 تا پایان حکومت قاجاری و آغاز حکومت رضا خان را شروع تحولات اساسی در روند شهرنشینی و شهرگرایی در ایران دانسته و بافت فیزیکی ماقبل 1300 و بافت تاریخی و گسترش های بعدی را که در فراسوی حصار و دیوارهای قدیمی شهر اتفاق افتاده است بافت جدید می دانند که روند شکلگیری آن در طول زمان تغییر کرده است. دخالت در بافت کالبدی آن نیز با کشیده شدن خیابانهای جدید بر بافت تاریخی مثل خیابانهای امام رضا، بهار و غیره آغاز گردید. علاوه بر دخالت‌های فیزیکی، فعالیت‌های دیگری در سازمان‌های رضاخان در شهر مشهد انجام گرفت و زمینه رشد فیزیکی شهر را فراهم نمود که مهم‌ترین آن عبارت از تأسیس بیمارستان امام رضا در سال 2013، تأسیس کارخانه قند آبکود در سال 2014، تأسیس دانشکده پزشکی در سال 2013. نمی‌گوید که رضا شاه این کارا را کرد، می‌گوید که این کارا اتفاق افتاد. شنید چگونه عبارت رو چگونه ساخته و پره؟ خریداری اولین کارخانه برق در سال 1315 و نصب اون در خیابان فلان، ورود ماشین به شبکه حمل و نقل در اون شهری با 2 دستگاه اتوبوس در سال 1318، جایگزینی ترجیم به جای درشکی از اقداماتی است که در سال 1320 در شهر مشهد انجام گرفت. یعنی 2 تا اتوبوس داشته مشهد زمانی که عرض کنم که قبل از رضا شاه، و نقش مهمی در رشد فیزیکی شهر مشهد در اولین سرشماری عمومی که در سال 1300 انجام گرفت، جمعیتی به قرار 76470 نفر جمعیت داشته است. تحولات شهر مشهد در دوره محمد رضا پهلوی، بله، بین 1320 تا 1357. مشهد از 1120 که مصادف با اشغال ایران توسط نیروهای متفقین به دلیل وجود ناامنی در منطقه روستایی و امنیت بلا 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 و مراکز نظامی و نیز خوش‌سالی های جنوب خراسان به در سال زراعی 1327 و تأسیس دانشگاه مشهد 1326 پذیرای جمعیت زیادی بود که در رشد جمعیت نقش داشتند. به دنبال دیگرگونی های سیاسی، اقلیمی و آموزشی و تحولات تکنیکی به ویژه مجهز شدن شبکه حمل و نقل در اون شهری به وسایل نقلیه جدید، افزایش اتوبوس ها از 2 دستگاه به 77 دستگاه، یعنی 2 تا اتوبوس در مشهد بوده قبل از محمد رضا شاه، و ورود تعداد 10 دستگاه تاکسی در سال 2028 که در سال 2023 به 200 دستگاه افزایش یافت، و اصلا مهمتر برقراری ارتباط بین مشهد تهران از طریق شبکه راه آهن در سال 2036، و نیز پرداخت وام به دارندگان زمین‌های وقفی توسط بانک رهنی در 1336 از عواملی بودند که دست به دست یکدیگر داده و جمعیت شهر مشهد در سال 1335 به 241989 نفر رسانده شد، به طوری که رشد سالانه جمعیت در طول 16 سال به طور متوسط 2% بوده است. و مسائلی از این دست که گفتم خدمت شما بخوانم.
بله خیلی خوب، حالا ما می رویم سراغ مطالب و مسائل دیگر. اینجا ذکر صحرانشینان، اینجا از فضیلت های اعراب، اینجا مسعودی یک تکه های آورده، عرض کردم اعراب آدم های درست حسابی بودن، البته قبیله‌ای بودن، هر جا قبیله هست دزدی و غارت هست، اونهایی هم که اینجا و اونجا می رفتن برای دزدی و غارت از همونا بودن، آدم های درست حسابی بودن که دزدی و غارت هم نمی رفتن. اسلام عزیز آمد آدم های درست حسابی رو دزد کرد، یعنی فرض کنید یک آدم مثل ابوبکر صدیق که در مسجد می نشست و مردم به سخنان او گوش می دهند، که از شنوندگانش خود محمد بوده، از ثروت خودش می گشت ببینه کجا یک برده ای رو اذیت می کنن، می خرید و آزاد می کرد. بعد همین آدم تبدیل شد به کسی که برده فروش شد، آدم کش و برده فروش شد. حالا من برای تو می خونم ببینیم. خب میگه که فلانی و فلانی و دیگر راویان نقل کردن که یکی از خطیبان عرب به حضور کسرا رسید. کسرا اینجا به معنی خسرو انوشیروان هست. کسرا از کار عرب پرسید که چرا صحرانشینی را برگزیدند و او گفت ای پادشاه، اونها مالک زمینند اما زمین مالک اونها نیست و به عوض پناهندگی به دیوارها تیغ تیز و نیزه استوار را حصار و حافظ خیش کردند. هر کی یک قطعه زمین را مالک شود چنان است که همه زمین از اوست، به جاهای خوب روند و از لطایف آن بهره برند. داره فضیلت‌های اعراب رو داره میگه. این مرد نماینده عرب بوده در حضور پادشاه بزرگ و محتشم ایران انوشیروان. خب گفت وضع فلکی ایشان چیست؟ گفت از زیر فرقدان و رأس کهکشان تا قسمتی از مدار جده به همین ترتیب در جهت مشرق پیش می روند. گفت بادهایشان چیست؟ گفت باد شبها غالبا نکباس و هنگام طلوع غروب باد سباس. گفت چند جور باد هست؟ گفت چهار جور، و چون یکی از این چهار باد از جهت اصلی منحرف وزد اون را نکبا گویند. ما بین سهیل و سپیددم باد جنوب است و جهت مقابل اون به مغرب باد شمال است و اون چه از ماورای کعبه آید دبور است و اون چه از پیش اون آید سباست. ما باد سبا باد سبا تو شعر ادبیات فارسی زیاد دیدیم. خیلی خوب. گفت بیشتر غذایشان چیست؟ گفت گوشت و شیر و نبیذ و خرما. گفت اخلاقشان چیست؟ گفت عزت و شرف و فضیلت و مهمان نوازی و دفاع از خانواده و پناه دادن بی پناه و ادای غرامت نزدیکان و جانبازی در راه بزرگواری که اونها اشراف شب و شیران دره و آبادی دشت و مایه انس بیابانند و قناعت عادت دارند و از تذلل بیزارند و به انتقام جویی و دوری از ننگ و حمایت خاندان شهرند. کسرا گفت صفاتی که از این قوم گفتی همه بزرگی و شرف است، حقا باید تقاضایی که در مورد اونها داری برآوری. خب حالا علتی چرا بنده اینا رو خوندم؟ در مکه آدم های درست حسابی بودن، آدم های محترم مثل حمزه ابن عبدالمطلب، مثل فرض کنید ابو سفیان، مثل عباس، ابو طالب و دیگران بودن، عمر، عثمان، اینا آدمای بودن در واقع آدمای درست حسابی و محترم، کارشون بازرگانی. اینا تبدیل شدن به دوست متجاوز و آدمکش و دوست، یعنی مال مردم بگیری بذاری بیت المال بعد تقسیم کنی خودت بخوری. یکی میگن دوره جاهلی دوره جاهلی دوره جاهلی، این رو از کله بندازیم بیرون. اون چه دروغ بوده گفته شده و ما جمیع دروغ ها رو پذیرفتیم. نه چنان بود وضعیت عرب پیش از محمد که گفتن این تاریخ نویسای اسلامی گفتن و این آخوندها سر منبر
برای تحقیر دوره جاهلی دور میگیم آقا چه کردن دوره جاهلی؟ عیبش چیه بود؟ چیزی ندارن بگوین. من شراب می‌خوردن، قمار می‌کردن، بعدش چه کاره شدن؟ غارتگر و دزد که سر همو می‌بریدن، اموال دیگران هم غارت می‌کردن، آدمای آزاد رو می‌آوردن اسیر می‌کردن، در مدینه می‌فروختن، پولش رو می‌گرفتن به جیب. آدمای آزاد بیابان‌ها که چنین صفاتی داشتن تبدیل به یک مش موجودات درنده شدن، چون ایدئولوژی آدم رو سبع می‌کنه، بی‌رحم می‌کنه و بی‌شرم می‌کنه. اجازه بدید که بخش نخستین برکه ترک استاد شجریان رو بشنویم، گویا خلاصه خبری هم هست، بعد برگردیم خدمت شما و چند دقیقه دیگه در باب جن میخوام صحبت کنیم. اجنه با درود بر شما وطن گرامی. قبل از اینکه ما بیان به خط، من روی مهندس شجره در اتاق فرمان باز عرض کنم که بر موضوع پرداختن آبونمان تکیه کردن و لازم به گفتن نیست که در واقع اداره کردن یک تلویزیون مخارج بسیار سنگینی دارد و چنانچه در واقع اون مؤسسه در واقع مبتنی بر کمک بینندگان باشد، این است که گاه اوقات یادآوریش ضرورت دارد که کمک بشود به تلویزیون و از من خواستن که یادآوری کنم خدمت شما بینندگان محترم. نکته ای که در ابتدای سخن گفتم در باب اتفاق و اتحاد، امروز آخوند میشینه و به نقشه ایران نگاه میکنه، میبینه خطرناکترین جا براش کجاست؟ سیستان و بلوچستان. میترسه، لشکرکشی به اونجا مشکله، پرخرجه و اونجا همسایگی کشور دیگریست، این است که ضربه پذیر هست. حالا چه کار بکنیم؟ نفاق بیاندازیم اونجا. قرار است که نمیدونم چند فرمانداری در اونجا به وجود دارن، تقسیم بکنن نمیدونم شهرها رو یا استان رو و اینا رو و نفاق دیوار بکشن بریم و از این طریق ضعیف بکنن اتفاق و اتحادی که فرض کنید که در سیستان و بلوچستان هست تا بتوان اونها رو سرکوب کرد. یک مقاله خیلی خوبی دیدم یک هموطن محترم نوشته بودن که وقت خوندنش خدمتون ندارم و به خوبی توضیح داده بودن که چرا آخوندها این کارها رو انجام میدن. خب حزه بریم سراغ جن. حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم معتقد به جن بودن. در قرآن اجنه و جن و اینها خودش برای خودشه، عرض کنم که چپتر داره و اینها. حالا خود اینها در واقع جن اینا رو اگه میدید فرار میکرد، خودشون هستن، نکیر و منکر هم دارن، الله جنایتکار پوسکن نمیدونم آتش انداز دارن، فشار قبر هم دارن، جهنم هم دارن، جن هم اضافه کردن که مطمئن باشن که حتما حرفاشون رو آدم های بیعقل و ترسو میپذیرن و عرض کنن که اطاعت امر اینها میکنن و میشود میکنن جامعه رو کنترل بکنن. مسعودی گوید، این مسعودی ابوالحسن در واقع اگر خطا نکنم علی ابن حسین مسعودی مسافرت ها کرده، بسیار بسیار مردانه مجربی بوده و به سال 345 فوت شده. بیشتر از 30 تألیف داره، یکی از مشهورترین تألیفات او همین مروج الذهب و معادن جوهر هست. جن رو براتون میخونم. مسعودی گوید هاتف در دیار عرب فراوان بود و بیشتر پیش از تولد پیامبر و آغاز مبعث وی بود و معمولا هاتف به صدای مسموع سخن میگفت و جسم آن نامرئی بود. هاتف همون عرض میکنم که یه چیزی مثل جن بوده. مسعودی بود کسان درباره هاتف و جن اختلاف دارند. گروهی از آنها گفتند آنچه عربان در این باب آوردند و خبر دادند در نتیجه تنهایی در بیابان‌ها. ببینید آدم خردمند در واقع پایه بحثش علیت کازالتی، یعنی علت و معلول.
آدم بیعقل علت رو در نظر نمیگیره، فکر میکنه که همینجور چیز اتفاق میفته. میگوید که درباره گروهی از اون گفتن اون چه عربان دوردن خبر دادن نتیجه تنهایی در بیابانها و دره ها و راهپیمایی در صحراها و بیابانهای هولنگیز به نظرشان آمده، از زیرا وقتی انسان در این قبیل جاها تنها بود اندیشه میکنند و چون اندیشه کرد بترسد و بیمناک شود و چون بیمناک شد اوهام پوچ و خیالات موزی سودایی در او نفوذ کند و صداهایی به گوش او رساند و اشخاصی را به نظر او نمودار کند و چیزهای محال در خاطرش اندازد، چنان که برای مردم وسواسی رخ دهد که محور اساس آن نادرستی تفکر و آشفتگی و خروج اندیشه از روش درست و راه صحیح است. زیرا کسی که تنها به بیابانها و صحرا از تسلط اوهام نادرست که در خاطرش نفوذ کرده بیمناک باشد و انتظار خطر برد و اندیشه مرگ کند و چیزها که از صدای هاتف و ظهور جن نقل میکنند در مخیلهش نقش بندند. حالا 2 سال پیش یه چند تا از این محققای غربی رفتن ببینن آقا این داستان، ببینن در این بیابانها چه خبره. رفتن دیدن که میدونید که در عربستان میگن ریگ روان، شنیدین میگن عرب برو اونجا که عرب نی انداخت. به لحاظ این که این اعراب که از یک راهی میرفتن هیچ نشانه ای نبود که دفعه بعد راه رو پیدا کنن، چون اینجا یه تپه شن بود، دو روز این تپه شن میمد راه رو میبست میرفت یه جای دیگه و زمین متحرک بود. این است که اینها در مسیر راه نیای خیلی بلند زمین فرو میکردن که موقع برگشت راه خود رو گم نکنن. بسیاری مواقع باد می آمد و این شنها رو می ریخت نیا گم می شد، می گفتن برو اونجا که عرب نی انداخت. اینا رفتن اونجا و دیدن که وقتی که یک تپه شن تشکیل می شه بر اثر باد که اینا رو از یه جا منتقل کرده، اینها فرو می ریزن. بعض اوقات می خواد نشست کنه بر اثر جاذبه یک صدایی می ده، یک به قول معروف یه صدایی که از فرو ریختن شنهای خیلی ریز و آمدنشون پایین از یه ارتفاع بالاتر تولید میشه. اینا فکر میکنن جنه که وارد قرآن الله هم هست، الله هم از جن میترسیده گویا. خب میگه پوچ کنن. پیش از ظهور اسلام عربان میگفتن که بعضی جنها به صورت یک نیمه انسان هست و در سفر و تنهایی نمودار میشود و اون را شق میگفتن. از علقمت ابن صفان ابن امیت ابن فلان جد مادری مروان حکم نقل کردن که به شبی به طلب مالی که در مکه داشت برون رفته بود و به محلی رسید که تا کنون حائط هرمان نام دارد. ناگهان یک شخص که اوصاف اون را نکردن برای نمودار شد و گفت ای علقم، مرا کشته و گوشتم را خوردن، اونها را به شمشیر میزنم مانند جوان پسندید خوی و گشاده بازو بزرگوار. علقمه گفت ای شق، مرا با تو چه کار؟ شمشیر را غلاف کن، کسی را که با تو جنگ ندارد میکشی. شق گفت علقم، من برای تو نغمه سرودم تا دیه تو را مباه کرده باشم در قبال قضایی که مقرر شده و صبورش. و هر یک دیگری را ضربت زد و هر دو بیجان بیفتادن و این به نزد عرب مشهور است که علقمت ابن صفان را جن کشته است. بله چشم. دو بیت شعر نیز از جن نقل کردند که وقتی حرب ابن امیه را کشته بود درباره او سروده و دو بیت این است. و قرب حرب ابن امیه میگوییم ابو سفیان ابن حرب ابن امیه، این جد ابو سفیان. و بعد یک شعر اینجا آورده است که ترجمه کرده و قبر حرب به مکان فلان و فلان و فلان شباهت دارد، یعنی قبر حرب در مکان بیابانی است و نزدیک قبر حرب قبر نیست. درباره این که این دو بیت از جنت چنین استدلال کردن که هیچ کس نمیتواند این دو بیت را 3 بار پشت سر هم بخواند بدون اینکه زبانش بگیرد، در صورتی که انسان میتواند 20 بیت شعر بیشتر و کمتر که سخت‌تر و سنگین‌تر است بخواند. حالا این در باب عربان هست و جن و هاتف و
و یک مطلب خیلی مهم که در این کتاب مستطاب چیز هست مسعودی، ذکر ماه‌های ایرانی است و ماه‌های عربی و نام‌ها و علت این که چرا این ماه‌ها رو عرض کنم بدین نام‌ها گذاشتن، و بسیار بسیار کتاب فرمایه‌ای است و به موقعش ما بیشتر از این خواهیم گفت. هفته آینده در باب زاهدان صحبت بکنیم، کارهایی که ما باید هفته آینده بکنیم کاملا می نویسه اینجا مقابل چشم من و نوشتن که بله کمک به تلویزیون رو فراموش نکنید که بنده عرض کردم و تکرار کردم، هموطنان خود می دانند که چه بکنند. فکر می کنم که وقت ما تمام شد. هموطنان گرامی از شما سپاسگزارم، از همه شما به خاطر لطف و محبت و بزرگواری که دارید. خبرها به گوش من میرسد از اطراف و اکناف ایران و اینکه شدیدترین پارازیت ها زمانی است که بنده اینجا حرف میزنم، اما غافل از اینکه اگه حرف حسابی باشد با پارازیت نمیشه جلوشو گرفت. حالا در گفت که این قیاسی نیست که من میکنم اینجا خدمتتون، در مثلا مناقشه نیست، اما یه بابا مثلا یونانی در یک جزیره یک کلمه حرف حساب زده در 2500 سال پیش هنوز بین مردم میچرخه، تا چه رسه به پارازیت که شما بذارید و اینقدر شما ترسو و بزدل هستید. اگر شما جانشینان پیغمبر و امام هستید و اینقدر به خود مینازید و اینقدر کبر دارید و اینقدر به قرآن خود مینازید، از چهار تا کلمه حرف خودتون وحشت دارید. یک کسی میگه آقا موقعی که شما صحبت میکنید وحشتناکترین پارازیت ها رو پخش میکنن، اما خوشبختانه همه جا ایران رو نمیتونن با پارازیت کنن، و بسیاری از هموطنان به این برنامه توجه دارن. از فرد شما سپاسگزارم، از سپهر در اتاق فرما، از کامران عزیزم که اینجا نشسته و ما به اتفاق روزها و شبها اینجا مشغول هستیم به کارها، و من امیدوار هستم که بعد از این کتاب رستم و سهراب که یک کتاب نقد ادبی است به نوشتن مغالطات در نائل باشم و کمک کامران گرامی که اینجا در واقع بیشتر کارهای فنی همه کارها رو ایشون داره انجام میده. مغالطات بسیار مهم خواهم بود، مغالطات قرآن و مغالطات تورات و مغالطات انجیل و مغالطات مورخین و مغالطات روشنفکران جدید و مغالطات شاهان و مغالطات خمینی و مطهری و علی شریعتی و جلال آل احمد، همه اینها رو در این کتاب خواهم آورد. مجدد سپاسگزارم، تا برنامه دیگر درود بر شما. جاوید ایران زمین زیبای تاریخی، و زنده باد آزادی، دور باد استبداد نعلینی اهریمنی. و عرض کردم خدمتتون چاره رهایی ما اتفاق و اتحاد ملی است برای بیرون کردن این اهریمنان از صحنه سیاست. تا برنامه دیگر درود بر شما.